سلام آقا الان داد بزنی میرسن لباستو پاره میکنن و مادرت قصه میکنه. من اینجا کمتر بر این غریبه بدون کفن بزن، این ضربه 12 را به من بزن. حسین هر آنچه داشت رفت دگر جستجو نکن. امام رضا منو ببخشن، این قد شهید مرا زیر و رو. قبول کن که شبیه حسیر افتادی حسین، قبول کن ته گودال گیر افتاد. مخواه تا سر من به گریه بند شود، بگو چی کار کنم از تنت بلند شد، بگو چه کار کنم آب را صدا نزنی، بگو چی کار کنم تا که دست و حسین حسین آخه چه بلبل برکشم اسیر فریادایی وای دل نمیشه آب خورد عزیزم. آخه عصر عاشورا وقتی آب آزاد شد اومدن مشکا رو انداختن، هیچ کدوم از بچه ها جلوی خیمه نه، دور بر مشکیش کی نمی اومد. هی زینب میگفت عمه فداتون بشه آب بخوریم، هی رقیه میگفت بابام آب. آخه زتا شیرین ترین نادیده نمیخونم دیگه. رفیق گشته دورم دادای